و آقا محمد رضا سرآشپز این اقامتگاه که در حال آماده کردن یک غذای سنتی مخصوص کوهبنانه. رسید مژده که ایام غم نخواهد ماند. ماشاءالله گفتین 32 تا بچه و نوه. 41 نوه و عروس ما 41 دیشب شمردیم. یه بار دیگه بگو بلندتر. عروس و داماد و نوه. اینجا شهر کوهبنانه. کوهبنان یکی از شهرهای شمالی استان کرمانه که منطقه‌ای کوهستانی محسوب میشه. ما قصد اومدن به کوهبنان رو نداشتیم، اما به دعوت دوستی همزمان با جشن باستانی شب چله تصمیم گرفتیم شبی رو در این شهر بگذرونیم. اینجا یک عمارت قدیمی بالای 100 ساله که تبدیل به یک اقامتگاه بومگردی شده و آقا محمد رضا سرآشپز این اقامتگاه که در حال آماده کردن یک غذای سنتی مخصوص کوهبنانه. خب آقا محمد رضا خسته نباشی. داری چی کار میکنی؟ داریم گوشت خورد میکنیم برای قرمه. آها این برای ساختن غذای قرمه است. قرمه چیه آقا محمد رضا؟ قرمه گوشت گوساله یا گوسفند فرق نمیکنه، با آب خودش پخته میشه. آب خودش بود. و غذای محلی هم اینجاست؟ بله غذای محلی کوهبنانه. خب این غذا تو این منطقه در واقع غذای سنتیه دیگه. بله غذای سنتی از قدیم الایام. خب بعد گوشت خورد میکنیم چه اتفاقی میفته؟ گوشت خورد میکنیم بعد میگذاریم بالا، با آب خودش پخته میشه. آها یعنی مرحله اول با بله. آب پخته میشه. بله خودش آب میدازه، کم کم پخته میشه در عرض 6 ساعت 7 ساعت باید پخته شه. بعد روغن میدازه، بعد ادویه میشهش اضافه میکنیم یا روغن گوسفندی. خب این عمارت سنتی سعی کرده بافت سنتی خودش رو با تمام وسایل قدیمی حفظ کنه. کوزه ها، خمره ها، چراغ های قدیمی نفتی، دیوارهای کاهگلی با گلدون های گلی و شمعدانی و اتاق هایی که تماما مشخصه یک خانه ایرانی رو داره. حتی برخی
ابزارالات کشاورزی قدیمی هم اینجا پیدا میشه، مثل این یکی که برای شخم زدن زمینی کشاورزی بوده. خب کم کم هوا داره تاریک میشه و میزبان ما یک مهمانی شب چله‌ای رو برای ما تدارک دیده که با هم بشینیم پای صحبت اهالی این امارت. شب چله یا شب یلدا بلندترین شب ساله که ایرانی‌ها با جمع شدن دور هم و خوردن آجیل و شیرینی و میوه از حال همدیگه آگاه میشن و این شب رو جشن میگیرن. در واقع شب چله یکی از مهمترین جشن‌های باستانی ایرانی هست. اینجا شهرستان کوبنان، من سید اکبر هاشمی پدر سید محمد. خدا حفظت کنه. کار کشاورزی می‌کنی؟ بله. قدیما این شب شب یلدا چطور بود؟ قدیما شب یلدایی کرسی میگذاشتم، قدیم کرسی میگذاشتم. شب یلدا تخمه می آوردم. بعضیا که چیز بودم که قصه میگفتم، هر کی که صدا خوبی داشت میخوند، ما هم که بر صدا بودیم هیچ. اونا که خوش صدا بودم میخوندم. از کنم نی میزدم، یه نمونه نی بود ایجا، نی میزدم. بعد مثلا آجیلی هم که داشتم، تخمه ای داشتم، حسه زردالویی داشتم. از کنم میوردن قدیم، مثل حالا که میوه همیشه نبود که میوه باشه. از کنم اگر که مثلا هندانه حالا باب شده، اون موقع هندانه اون صورت نبود. اگرم بود یکی چیزی از تابستون میگذاشتم سرخوم گندمی یه چیزی بمونه تا این موقع دیگه اناری میخوردم. شب چله ارتباطات فعلی کمرنگ کرده. قبلا این ارتباطات نبود، مردم خودجوش میرفتن شبهای چله، به استثنای شبهای چله، مخصوصا شبهای چله بیشتر با هم پشتفش داشتن. از این چیزا دیدن کرسی درست میکردن، کرسی رو می‌نشستن که همین حالا همین شب گذشته ما خودمون به خاطر ایام گذشته خب الحمدلله عیالوای من که این در خدمتتون نشستن، دیشب که حساب کردین دارای 32 فرزند و نوه هستن. به به ماشاءالله، بزن دستو. امشب منظورت دیگه، امشب شب بزن دستو. بعد اون ساعت این حالا با تفاصیل همین صحبت رو برای همه‌شون کردم. گفتم ببینین رفت و آمد با تلفن و این چیزا با هم فرق میکنه. رفت و آمد از وجودی فیزیکی همدیگر آگاه میشیم. اون موقع شاهنامه خوانی هم میشد یا قصه‌ای از شاهنامه؟ بله قصه‌ای هم میگفتن، کتاب امیر ارسلان میخونن، امیر حمزه میخوندن. امیر ارسلان رو میتونی بخونی؟ مثلا من حفظ ندارم. بسیار عالی، دست شما در نکنه. خیلی ممنون. خانم‌ها معمولا تو شبای چله دیگه فرمانده بودن دیگه، یعنی همه چیز دستشون بود. تخمه بریش میکردیم، پیسه بریش میکردیم، میوه میساندیم دیگه، غذا میپختیم. بعضی از چیزا مهم بود که باشه، درسته برای شما که مثلا یک خانم بودید، مادر بودید، هرچی یه چیز از قدیم هست فراهم کنی یاد او قدیم بیاییم. سنت‌های ما قدیمی‌ها حفظ بشه. بله سنت‌ها حفظ بشه. الان چی شده؟ مثل این شب چهارشنبه سوری ترقه میزنن، سر صدا میکنن، آتش درست میکنن، پدر آدمو در میارن. مثلا همین هم الان این رعایت نکنین همین هم تبدیل میشه به حالی که قدیم یه سفره میذاشتن، دو تا بزرگتر میومدن، دو تا شعر میخوندن، نه حرمت‌ها حفظ میشد. اینا نظر شما که اینا ادامه پیدا کنه بهتره؟ چی طرف؟ این طرف‌ها اینا؟ نه اینی با هم چی باشن؟ بیا دور بر هشت به چهارشنبه سوری با هم صحبت کنن اینا. آره. بله اینا خیلی بهتره. بیا صحبت کنن، بزرگترا بیان داستانی قدیم رو برای بچه‌ها تعریف کنن، یادآوری بشه قدیم چه. ما دور هم جمع میشدیم، مثلا بابا پیرمردی بود، همه بچه‌هاش دورش میومدن جمع میشدن. بله دور بزرگتر جمع میشدن. اناری بود، اناراش نگه می‌داشتم برای شب چله. هندونه اگه بود نگه می‌داشتم برای شب چله.
گندم ریش میکردن، کنف ریش میکردن. از اینا رشب 42 هم جمع میشدن میخوردن. من میگم علی آقا اون سفره هم سفره سنتی بود، سفره ایرانی بود. بله سفره ایرانی بود. انار، گندم، بله لندومه، یعنی یک چیز وارداتی و حالا من نمیگم بدا، مثلا این چیز وارداتی خارجی نبود، همه چیز سردخونه‌ای نبود. نه هیچ سردخونه‌ای نبود. طبیعی بود، مال همینجا، مال هر منطقه. مال همین منطقه خودمون بود هر منطقه یه چیز بله جداگونه هم اگه داشت مثلا سر سفره میذاشت، ولی مثلا همه رعایت میکردن اناره باشه. چیه داست اناره چیه بود؟ اناره دیگه داشتن تو گندم تازه میموند برای شب یلدا میادن تا خم گندم شب یلدا تو کرامینا، تو کرامی آقا علی اگر که چربی زیادی میخوردم به حساب قرمه‌ای میخوردم، قرمه‌ای که ما میگیم الان به حساب چلو گوشت الانه اینجوری میشد. انار میخوردن که اذیتشون نکنه، مثلا فشارشون بالا نره. این ترشی رو میخوردم که این چربی رو از طرف کنه. بسیار عالی. آقای امیری بغلتون یه کتاب یه حافظه. بله. برش می‌دارین؟ حالا برای جمع یه فال بزنیم. دو تا بیتش هم سه تا بیتش هم خوب راحتین بخونید. حالا بعد وقتی چشم تازه عمل کردم دقیقا یه هفته است. اصلا نمیبینم. اینی که هم نداری؟ اینک نداری بهشون بدیم؟ اینک نداری بهشون؟ نه رزیده نمیدم. رسید مژده که ایام غم نخواهد ماند، چنان نماند و چنین نیز نخواهد ماند. حالا یه داستانی از کوهبنان میخوام بگم که زمانای قدیم بوده، یعنی به شناخت کوهبنان. زمانی باستان شناسا اومدن اینجا برای باستان شناسی در اینجا که ما تو جلسه باستان شناسیشون بودیم انتظام. یه باستان شناس ترکی که حساب که بود میگفت ما 10,000 سال قدمت قبل از اسلام از کوهبنان داریم. این کوهبنان 72 تا عارف داره که ثبت شده هست، به کتاباشون هم تو سازمان ملل هست. بعد شهری بوده که عرفا اینجا مشخصه. بله 72 عارف. 72 عارف همینجا همه کوهبنان نه اینجا دفن نیستن. کیاشون اینجا دفنن؟ یک شیخ محمد شهید. بله. یکی کوهبنانی. بله شیخ محمد شهید کوهبنانی. یکی سید ابوالخیر کوهبنانی، شهید سید ابوالخیر کوهبنانی. اینا که من به خاطرم هست. یکی آقای دکتر روح الامینی که مشهور بوده، شاید تهران هم شما شنیده باشین آوازشو. بله. استاد دانشگاه بودن انگلستان و فلان. شاه نعمت الله ولی هم در این کوهبنان چند وقت یا سکونت داشته یا که مال همیجه مال ایجه بوده. میگن مال کوهبنان هستن. مقبرش که تو ماهانه. مقبرش تو ماهان. از اینجا رفته. سعی کردن مقبرشون حتی بیارن. اونجا موافقت نکردن. ولی اهل کوهبنان. میگم اهل کوهبنانه تو. حالا چه چند وقتی سکونت داشته یا کلا مال کوهبنان مال ایجه بوده ولا مال ایجه چند وقتی بوده. عرض دست در نکنه و چای آتشی و عروس خانومای آقای امیری، هر دوتا عروس آقای امیری هستیم و آقای پسر آقای امیری. بسیار عالی، بزرگن ایشون. ماشاءالله گفتین 32 تا بچه و نوه. 41 نوه و عروس ما 41. دیشب شمردیم. یه بار دیگه بگو بلندتر. 41 عروس و داماد و نوه. آها 41 عروس و داماد و نوه. به به ماشاءالله ماشاءالله. شما 20 نفر. آقا سید شما؟ من در حدود 20 نفری هستم. 20 نفری میشین. اگر بیشتر باشه. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله.